نباشید. هواپیمای خودی. بیا. باشید بچه. علی تو برو. خب برنامه چیه؟ خائن بیا بالا سرمونه با من بیا. چکن بخوری مغزتو تاخون میکنه. باید از اینجا خارج شیم. بلند شد بلند شد. این عربه به ما خیانت کرد. سراشو بکنید.
سرهنگ عارف، فرمانده این اردوگاه هستم. اونایی که منو میشناسن میدونن با کسانی که بخوان نظم اردوگاه رو به هم بزنن و یا قصد فرار داشته باشن با چه شدتی برخورد میکنم. باید بدونین تا به حال چند مورد فرار داشتیم که منجر به شکست شده و فرارگن دستگیر و به جوخه اعدام سپرده شدن. سگ‌های تربیت شده ما از 10 کیلومتری افراد فراری رو شناسایی میکنن. تا به حال از این اردوگاه هیچ کس قادر به فرار نبوده. سعی کنید به زندگی و کار اجباری که محکوم به انجام اون هستید عادت کنید و اونا را به نحو احسن انجام بدید. روزها شما رو به قلعه مخروبه‌ای که کنار همین اردوگاه است میبرم و در اونجا برای کار در جاده ها و قلعه هایی که قرار بازسازی بشه از شماها استفاده خواهد شد. باز هم تاکید میکنم رفت و آمد شماها شدیداً تحت کنترله. سعی کنید کوچکترین خطایی ازتون سر نزنه که پشیمانی براتون به بار بیاره. ضمناً اینو بدونید همیشه در جنگ یک طرف فاتح و طرف دیگه مغلوبه. در این جنگ فاتح و برنده ما هستیم. اینم بدونید بین شما کسانی هستن که تمام حرکات شما رو زیر نظر دارن و هر تصمیمی بگیرید فوراً به من اطلاع میدم. ضمناً هر کدوم از شماها به ما نزدیک بشید و با ما همکاری کنید پاداش خوبی میگیرید و در آینده که ما تمام خاک کشور شما رو تصرف کردیم این خدمت شما جبران خواهد شد. قربان از فرماندهی کل اطلاع دادن شخصی به اسم سرهنگ میثم محمدی در بین اسراست. جناب سرهنگ از فرماندهی کل اطلاع دادن که ممکنه شخص مهمی به اسم سرهنگ ستاد میثم محمدی در بین اسرا باشه و باید شناسایی بشه. همین الان از فرماندهی کل به من اطلاع دادن که شخصی به نام سرهنگ ستاد میثم محمدی در بین شما حضور داره. از اون میخوام که خودشو معرفی کنه. سرهنگ میثم محمدی یک قدم به جلو. بهتره تا همتون مورد غضب من واقع نشدید سرهنگ محمدی خودشو معرفی کنه. این آخرین فرصته. سرهنگ محمدی دستتو ببر بالا. بیان پایین. پایین. اینا چند تا از نیروهای ویژه ایرانی هستن که با هلیکوپتر پشت جبهه پیاده شدن ولی ما موفق شدیم دستگیرشون کنیم. ما یه مجروح داریم باید فوراً برسونینش به بیمارستان.
اسرا نگاه کن ببین گم شده تو بین اونا پیدا میکنی. من گم شده ای ندارم. پس چرا با هلیکوپتر به پشت جبهه آمدی؟ برای جنگ، برای اینکه دشمن از خونم بیرون کنه. با یک گروه 6 نفره؟ بله، با یک گروه 6 نفره. میخوای بگی برای نجات سرهنگ محمدی به اینجا نیامدی؟ من همچین کسی رو نمیشناسه. اون افسر ستاده، محل کارشم وزارت دفاعه، از موقعیت نظامی ایران اطلاعات مهمی داره. من میخوام اونو بین اسرا شناسایی کنی. وقتی من همچین کسی رو نمیشناسم چطوری میتونم اونو شناسایی دروغ کنم؟ میگی. وادارت میکنم که اونو معرفی کنی. ببرینش. تحمل کن، تحمل کن، چیزی نیست، دیگه داره تموم میشه. خیلی خوب، اومد بیرون. خیلی شانس بردی، گلوله تو کتفت گیر کرده بود. زحمت کشیدی دکتر. خواهش میکنم. شما چند وقت اسیر شدید؟ 6 ماه. البته 1-2 ماه اول خیلی اذیتم کردن. سرهنگ عارف مرد قسی القلبیه، تا حالا خیلی رو از بین برده. اجازه میدن من تو بهتری بمونم؟ مطمئن باش میبرنت پیش بقیه اسران. این درجه دار برای همین اینجا ایستاده که تو رو با خودش ببره. اسم فامیل و درجه. زود باش بگو. چند مرتبه بگم؟ من گروهبانگی بهرام قاسمی هستم. دروغ میگی. سرهنگ چتباز حسین موسویان. مأموریت داری سرهنگ محمدی رو پیدا کنی و نجاتش بدی، درسته؟ باید بدونی ما از همه چیز اطلاع داریم. حضوراتون دروغ گفتن، میخواستن خودشونو از اونچه هستن مهمتر جلوه بدن. تو باید سرهنگ محمدی رو به ما معرفی کنی. حاضرم یه معامله باهات بکنم. اونو به من معرفی کن، منم تو و اون 6 نفر رو آزاد میکنم. ترتیبی میدم که سعی و سالم وارد خاک کشورتون بشه. الانم تو خاک کشورم هست. خاک کشورتون بود، الان متعلق به عراقه. به زودی ایران یکی از استانهای عراق خواهد شد. لبخند میزنی، باورت نمیشه ها؟ حالا سرهنگ محمدی رو معرفی میکنی یا نه؟ اگه میشناختم معرفی میکردم. پس نمیخوای با ما همکاری کنی؟ باشه، بسیار خوب، اعدامشون کنید. چشم قربان. افرادیس راستست. افراد آماده. تا شماره 10 میشمارم. اگه سرهنگ میثمی خودش رو معرفی نکنه این 7 نفر اعدام خواهند شد. 1 2 معذرت میخوام جناب سرهنگ، این کار برخلاف قطعنامه ژنوه. تا هم این حرفا باورش شد دکتر؟ جنگ این حرفا سرش نمیشه. همونطور که مطلع هستید بعد از جنگ جهانی دوم خیلی از جنایتکارای جنگی اعدام شدن. ولی من شاهدی باقی نمیذارم که علیه من تو دادگاه شهادت بده. از این گذشته من باید سرهنگ محمدی رو شناسایی کنم. اون یکی از فرماندهان مهم ایرانه. مطمئنا خیلی چیزا میدونی که به درد ما میخوره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
دست نگه دارید. اونا رو راحت بذارین. من میثم محمدی هستم. سکوت در دل و دوا نمیکنه. تو باید همه چیزو برای ما بگی. موقعیت سپاه پاسداران، موقعیت تیپ و لشکرهای ارتشی، میزان مهمات، هواپیماها، هلیکوپترها، تانکها، تعداد افراد سپاه پاسداران، ارتش، بسیجیها، خلاصه همه چیزهایی که میدونید. من تصمیم دارم با شما دوستانه رفتار کنم، ولی فرماندهان من طور دیگه ای عمل میکنن. بهتر زبون باز کنی و همه اطلاعات رو در اختیار من بذاری. باید بدونی من علاقه‌ای به خشونت ندارم. معذرت میخوام، من همچین قصدی نداشتم. من به سازمان عفو بین الملل و حقوق بشر شکایت میکنم. معلوم میشه آدم ساده ای هستی. کدوم حقوق بشر؟ این حرفا برای دلخوشی من و توه، و الا کشک چی؟ همه روزه هزاران نفر در 4 گوشه این دنیا در اثر ظلم اربابها جونشون از دست میدن. جان من، حقوق بشر چشماشو بسته. هر وقت اربابا اشاره کنن باز میکنه، اونم فقط یک چشمشو. من فکر میکنم تا چند دقیقه دیگه باهات بدجوری تاور میزنه. اگه میخوای پماد روش بزنی بهتره هرچی ازت میپرسم جواب بدی. جواب نمیشی؟ مردک احمق، ببرینش. فردا در مقابل اسرا نمایش شروع میکنیم. هر طور شده باید زبونشو باز کرد. ترتیبی بده که فردا همه اسرا تو محوطه جمع بشن و نمایشو تماشا کنن. اطاعت قربان. از فرماندهی چه خبر؟ یک گروهان اسیر گرفتن، منتقل شدن به پادگان فرماندهی. الله اکبر، الله اکبر، الحمدلله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. حالت بهتر دیگه نه؟ برادر رو توجه کنن. برادرمون محمود که مدتی اینجا اسیره به ما اطلاع داده که جناب سرهنگ محمدی تو اتاق فرمانده اردوگاه بوده. فکر میکنم میخوان از ایشون اطلاعاتی به دست بیارن، ولی تا اونجایی که من با روحیه ایشون آشنا هستم محال حرفی بزنم. در این صورت جناب سرهنگ رو شکنجه میکنن. بعید نیست. فعلا که از ما جداشون کردن، باید منتظر بشیم تا خبری ازشون به ما برسه. محمود و جعفر چون به دفتر فرماندهی رفت آمد دارن سعی میکنن ما رو از وضع ایشون با خبر کنن. ضمناً قرار 2 نفر از برادرامون فرار کنن و موقعیت ما رو گزارش بدن. برای موفقیت اونا صلوات ختم کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد.
بالاخره حرف میزنی یا نه؟ لجاجت نکن، من بالاخره تو رو به حق میارم. چی شده؟ نمیدونم قربان. چه خبر شده؟ قربان 2 نفر از اسرا فرار کردن. فوراً پیداشون کنید. من اونا رو میخوام، زنده یا مرده. بله اطاعت قربان. بریم. یا تو آفتاب نگرت میدارم که حتی استخوناتم ببوسه. آزاد. من از این اسیر خواستم که موقعیت نظامی ایران رو برای ما بگه، ولی اون قبول نکرد. اگر بین شما کسی پیدا بشه که
به زنده بودن این شخص علاقه داشته باشه میتونه در این راه پیش قدم بشه و الا به زودی شاهد مرگ فجیع اون خواهیم بود. کسی حاضره با ما همکاری کنه یا نه؟ کار برخلاف انسانیته. ما به صلیب سرخ شکایت میکنیم. جناب سرهنگ، خواهش میکنم دستور بدین این کار رو متوقف کن. دکتر، اگه یه بار دیگه تو کار من دخالت کنی فراموش میکنم که یک دکتر هستی. گفته بودم کسی نمیتونه از اینجا فرار کنه. نگفته بودم؟